سلام. چطوری گوسفند؟ آره با تو هم. تکبر گوسفند نباش. میخوام یه تصویر از هرچی هستیم بسازم تا بفهمی دوچاریم به مرگ مغزی. ما رو پرورش دادن گله این مثل گوسفند، وقتی هر جوری خواستن شدیم چون چشم دورن، شدیم یه سری ابزار تا بگیرنمون کار، چون رسیدن به اهدافشون هست بی ما دشوار. اینجا یه طویل است که هر کس بخواد بشه خارج، اسیر چوب چوپانه یا چنگ سگ خارج. چوپان کشیده حتی برای افکار ما مرز، نمیتونیم بکنیم حتی رویاهامونو فرد. مغزمون شده اسیر پشت میله های وحشت، میترسیم از آزادی مثل اژدهای هفت سر، مثل پرنده‌ای که بیرون قفس رو ندیده، در قفس رو باز کردم ولی هنوز نپریده، چشاشو میبنده و میلرزه و میشینه چون عدم آسایشو توی آزادی دیده. نمیخوام من خاموش بمونم، این چارچوبو میخوام بشکونم. گرفتی؟ میفهمی چی میگم؟ گوش کن، حالا مونده. گوش کن ببین چه خبره، ببین چه بلایی سرمون آوردن. تو 12 سال جنین استعدادامون شد سخت، نپرس از مغزای فرار کرده که فکرشون شد له، فکرمون شد له زیر پوتین نامری که ما نفهمیدیم چون سالهاست کوبیدن با نرمی. هر کس یه سازی زد و شدیم رقاص مغز تا رنگ بس کنیم مثل آفتاب پرست. احتمال مرد دیگه از هر چیزی میاد بودن، وقتی مردی و مردونگی شد با خنجر بودن. نگو نمیرسه زورم، چشمو باز کن نباش گوسفند، باید بزنیم به این تئاتر مسخره پوزخند. به هر کس یه نقش میدن و باید بشه توش خرد، میزنیم به دهن کارگردان این صحنه پوزبند. خوشبند به این حرفام محکم باید وایسی، چون من تا آخرش عمرم برم جایی. حرفامو با جرأت گفتم تو به من ظلم نزن، بدون زبون باید ریشه یه ظلم برکن. نمیخوام من گوسفند بمونم، این چارچوبو میخوام بشکونم. دیگه بسته، پاشو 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 پاشو. آزادی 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 آزادی. حالا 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 میخوام بلند شی. آره همینه جای تو آسمونه، اینجا زمینه. هر کس میخواد لذت پرواز کردن و ببینه، باید بال ارادهشو باز کنه و نشینه. کشیدن یه خط قرمز جلوی راه سبز ما، ندیدن که هستیم مثل گیاه رقص پا که نمیمونه تو خاک، میاد بیرون از اسفالت، چون رسیدن به نور آزادی هست ته داستان. خط قرمز ما همونجاست که خونمون بریزه، بهای آزادی هست جونمون. نترس بیا دنبالم، این فقط یه مرزه که اگه ازش رد بشی میفهمی چقدر میارزه. باید این چارچوبو شکست بدون تر، حتی اگه دیدیم چوب چوبان رو سرمون شکست. دیگه هست بسته، دیگه هست وقتش، هر کس نشسته حروم نبزش. نمیخوام من خاموش بمونم، این چارچوبو میخوام بشکونم. دیگه حرف